تو قسمت قبلی یاد گرفتیم که چجوری گلیچ رو به ویدیوهامون اضافه کنیم و حالا تو قسمت 16 می‌خوایم استاتیک رانچ ها رو با هم دیگه بررسی کنیم. بریم وارد پریمیر بشیم تا صورت دقیقاً راجع بهش صحبت کنیم. خب بعد از اینکه ویدیوی مورد نظرم رو وارد پریمیر کردم، روی اون کلیک راست می‌کنم و از قسمت اسپید سرعت اون رو بالا میبرم و بعد هم اوکی. اگر سکانس های بعدی هم خواستید این ادیت رو روش اجرا کنید، پس سرعت اون رو هم زیادتر کنید. یه نمونه فیلم اسکرچ رو باید دانلود کنید که من همین فیلمی که استفاده میکنم رو براتون توی دیسکریپشن میذارم، میتونید دانلود کنید و ازش استفاده کنید. خب اونو بالای قسمتی که میخوایم میذاریم و به اندازه سکانس مورد نظرمون بزرگ میکنیم. و حالا از قسمت افکت کنترل اسکیل اون رو زیاد میکنیم و بعد بلندینگ مود اون رو هم تغییر میدیم با توجه به چیزی که به کارمون بخوره. اگر خراشای بیشتری میخواید میتونید از همون فیلم یه تیکه رو انتخاب کنید و اون رو برش بزنید یا یه مقدار کوچیک اسکیلش رو بزرگتر کنید و بذارید روی بقیه سکانس ها و بعد هم تنظیمات اون رو درست کنید، اسکیل و همینطور بلندینگ مود. حتی میتونید واسه اون افکت صدا هم انتخاب کنید. ببینید که چقدر جذاب شد. مرسی که تا پایان این ویدیو با من همراه بودی. برای که ویدیوهای بعدی رو از دست ندی سابسکرایب نره.